با عرض درود به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. متاسفانه در این روزها هنوزم ادامه بحران کرونا ویروس خیلی از خانواده‌ها را درگیر کرده و دیگه به اندازه کافی افراد و متخصصین مختلف راجع به این بیماری حرف میزنن. بنده نمیخوام وقتتون رو بگیرم و امیدوارم که با رعایت بهداشت و مراقبت از خودمون و خانواده‌مون و همچنین مراعات کردن وضعیت تغذیه و فیزیکی جسمانی و روحی خودمون بتونیم این مشکلات پشت سر بگذاریم و زندگی شاد و تندرستی را داشته باشیم. خب در ادامه مباحث قبلی که چند برنامه برای کمردرد داشتیم، بعد اومدیم یه 4 برنامه برای زانو داشتیم، یکی 2 تا برنامه برای راه‌های و تکنیک‌های تنفسی و همچنین ریلکس کردن مایچه‌ها و بافت‌های ناحیه شونه و گردن برای شما نشون دادیم و در این برنامه میریم سراغ یه سری از مشکلات ناحیه گردن و شونه که خیلی مشکلات زیادی در این ناحیه گردن و شونه داریم که در واقع از اینجا تا اینجاست و این مشکلات معمولاً استرس میارن، معمولاً خستگی و کوفتگی میارن، دچار سردرد میکنن خیلی‌ها را. و برای اینکه بتونیم اینا رو مدیریت بکنیم، بنده اول از مسائل کاری و دفتری شروع میکنم که باعث خیلی از ناراحتی‌ها برای ناحیه گردن و شونه میشن. اگه بینندگانی که از چند سال قبل برنامه‌های بنده رو دنبال میکنم متوجه شدید که حدود 10-15 برنامه بنده از استودیو برای ناراحتی‌های گردن و شونه برای شما نشون دادم. حتی مقاله خود بنده هم که در 5-6 تا کنفرانس پرزنت کردم تا به حالا راجع به اثرات کامپیوتر، تلفن و غیره، لپتاپ رو گردن و شونه و دست‌ها و مچ و انگشتام بود که اونو به طور مفصل براتون بیان کردم و اینکه تحقیقات در این مورد چی میگه و اینکه ما چه کارهایی میتونیم بکنیم تا این مشکلات رو کمتر بکنیم. همینجوری که همتون متوجه میشین زندگی ما روز به روز به سمت sedentary لایف استایل میره، در واقع عدم حرکت و سکوت کامل. چرا که وقتی یه نفر پشت میز میشینه و از اونجایی که تمام زندگی و کار مردم با کامپیوتر شده یا یه سریا تو آفیس و دفترشون صبح تا شب پشت میز کامپیوتر نشستن و یا در مواقع دیگه هم با این تلفن‌ها صبح تا شب مشغولیم و به طور خلاصه یه سری از این مشکلات رو براتون میگم و در ادامه یه سری تمرین‌های خیلی خوب و نحوه تنظیم میز و کامپیوتر برای شما توضیح میدم که امیدوارم در این 1-2 تا برنامه آینده بتونیم به این مسائل به طور جزئی بپردازیم و کمک خوبی بهتون کرده باشیم. وقتی از نزدیک به زندگی این افراد و کار این افراد نگاه میکنیم متوجه میشی که اینا 7-8 ساعت بدون تغییر و حالت بدن و یا بدون حرکت کافی پشت میز نشستن و کامپیوتر استفاده کردن و به همین خاطر مشکلات خیلی زیادی برای این افراد به وجود میاد و این مشکلات عبارت از 3 قسمت اصلی هستند. اولیش اینه که ما یه سری مایچه ها و بافت‌ها رو به طور مداوم استفاده میکنیم که میگن repetitive task. در واقع وقتی که شما تایپ میکنیم به عنوان مثال، تمام الان تایپ رو نشون بده، ببینید مایچه ها اینجا تکون میخورن. هرچند فشار خیلی کمی به بدن و این بافت‌ها وارد میشه، ولی چون صبح تا شب و روز به روز پشت سر هم تکرار میشه، این حرکت‌های تکراری باعث آسیب‌های زیادی میشن. نکته بعدی که باعث آسیب‌های زیادی برای بدن ما میشه موقع استفاده از کامپیوتر، تلفن و غیره، در واقع پاسچر و یا فرم اشتباه بدن در این مراحل استفاده از کامپیوتره که وقتی که حالا ایشون درست نشسته و حواسش هست، هم کار من خودش فیزیوتراپیسته، ولی شما اگه میخواین متوجه بشین که چقدر بدنتون اشتباهه، موقعی که مشغول به کارین وسط روزتون یا آخر روزتون که خسته شدین و دیگه قشنگ لم دادین پشت میز کامپیوترتون، بگین یه همکارتون ازتون یه عکسی بگیره، بعد با این نکاتی که بنده اینجا بیان میکنم مقایسه بکنید ببینید چقدر فرق داره. در واقع وقتی که به افراد معمولی نگاه بکنید که کامپیوتر کار میکنن، خیلی هاشون از انگشتاشون که خم شده الان نشون بده، ببین انگشتا مرتب در حال خم شدن هستن، خود این باعث آسیب میشه. بعد مچ دست معمولا خم شده به بالا، بعد آرنج خمه، بعد خیلی ها شونهشون میاد بالا اینجوری
و سرم معمولا یا اینجوریه یا اینجوریه یا خیلی به عقب خم دادن. به هر حال به هر جای بدن که نگاه بکنیم متوجه میشی که در حالت اشتباه این بافتای بدن دارن کار میکنن که باعث کامپنسیشن یا در واقع اثرات جانبی خیلی زیادی برای این بافتا میشه. به همین خاطر اینم برای شما نشون میدم که پاسچر فرم درست چجوریه. و مشکل سومی که در موقع استفاده از کامپیوتر و سایر وسایل مشابه با وجود میاد اینه که استاتیک لودینگ. در واقع شما برفرض ایشون داره اینو میخونه تو مانیتورش یه متنی رو یه 5 دقیقه، گردنش در همین حالت ثابت وایساده، بعد تمام این مایچه های جلو و عقب بایستی این گردن رو در این حالت نگه دارن که کار بکنه، که اینم باز خودش در دراز مدت و طولانی مدت باعث آسیب های خیلی زیاد میشه. در واقع به راحتی میتونیم بگیم فتیگ ایجاد میکنه یا اون کوفتگی را میاره به ناحیه گردنشونه افرادی که پشت میز نشستن. از اون ور نگاه بکنید ناحیه کمر که این همه مهمه و بارها برنامه داشتیم براش، هیچ حرکتی نداره و معمولا هم میخوان بچرخن صندلی ها چرخ دارن، صندلی را میچرخونن، حتی کمر رو اینجوری نمیچرخونن یه بار. و یا از اون ور زانوها یا مچ پا، حالا شمایی که عادت دارین صبح تا شب نشستین اونجا اصلا انقدر سرتون گرمه که حواستون به زانوتون نیست، ولی بنده فیزیوتراپیست که نیم ساعت میشینم پشت کامپیوتر درس بخونم یا مقاله بنویسم کاری بکنم، بعد نیم ساعت متوجه میشم که حتی زانوهام هم خوش شده. پس هر جای بدن رو که بخوایم بررسی بکنیم و آنالایز بکنیم و تجزیه تحلیل بکنیم متوجه میشیم که موقع استفاده از کامپیوتر یا عدم حرکت داره یا در حالت اشتباه داره کار میکنه و یا به خاطر تکرار اون نیروها و جمع شدن این نیروها در طولانی مدت باعث اشکالات زیادی میشه. خب به 3-4 تا نکته موقع استفاده از کامپیوتر باعث حواسمون باشه برای اینکه اینو خوب متوجه بشین. همونجوری که اشاره کردم به یکی از همکاراتون بگین یه عکس از بغل و یکی هم از پشت یا از روبرو از شما موقع که با کامپیوتر کار میکنید بگیره، بعد اون موقع به انگشتاتون، مچ دستتون، آرنجتون، شونهتون، گردنتون و کمرتون نگاه بکنید، ببینید که پاسچر و فرم بدن شما در چه حالتی. اگه صاف و خوب و درسته که چه بهتر، اگه نیست با این حالتایی که اینجا نشون میدم تطبیق بدین که فشار کمتری به بدنتون وارد بشه. بیماری‌های خیلی زیادی ناشی از همین کار با کامپیوتر هستن که میتونه برای شما آسیب‌های خیلی جدی به وجود بیاره. بنده داشتم مریض‌های خیلی زیادی. یه خانمی بود 27 سالش بود، یه چند سال پیش اومده بود که بعد ارزیابی متوجه شدم که RSI داره، repetitive strain اینجوری که به خاطر کامپیوتر بیشتر پیش میاد. تمام بافتای این دست از عصب و مایچه و لیگامنت و تندون گرفته تا گردن رو انقدر درد میکنن که این بیمار با اینکه رفته بود MRI گرفته بود ولی باز اومده بود 3-4 جلسه هم از مغزش MRI گرفته بود، 3-4 جلسه هم فیزیوتراپی انجام دادیم، خیلی هم داشت خوب میشد. بازم یه روز دیدم به من میگه تو مطمئنی من یه MRI دیگه لازم ندارم؟ که وقتی پرسیدم برای چی میگفت فکر میکنم یه قده‌ای تو سرمه. ببینید بیماری اینقدر آدمو داغون میکنه که یه شخصی که فقط درد مایچه و یکم عصب در دستش داشت فکر میکرد که یک مشکلی تو مغزش داره. در واقع حالت پارانوید میشه آدم وقتی درد زیاد میشه و خوب نمیشه و شما راه حلی پیدا نمیکنی، باعث میشه که خیلی ناراحتی‌های روحی روانی برای شما با وجود بیاره و مشکلات زیادی رو با وجود بیاره. خب بریم به سراغ فرم هایی که شما فرمی که روی کامپیوتر باید بشینید. اول از همه این پشتی صندلیتون رو بیاری 90 درجه. خیلی از مردم ما مخصوصا ما ایرانی‌ها این صندلیمون همیشه اینجاست زاویه‌اش، در واقع لم دادن به عقب و کار میکنن که این خیلی اشتباهه، چرا که ستون فقرات موقعی خوب کار میکنه که در حالت عمودی باشه، برای اینکه وقتی عمودی نیروها خوب وارد میشن، برنده نیروها و غیره تقسیمش خوب انجام میشه و فشار زیادی بهتون وارد نمیشه. از یک طرف دیگه در نظر داشته باشیم که خود نشستن بینندگان عزیز یکی از سخت‌ترین پوزیشن ها برای بدنه. معمولاً اگه میتونید، حالا به ادوایس ها برمیگردم،
به هر فرض شما پشت کامپیوتر کار کردین، حالا 4 تا تلفن میخوام بزنید، پاشین این تلفن‌ها رو سر پا حرف میزنید انجام بدید و راه برید و تلفناتون رو انجام بدید. از حالت نشسته تا جایی که میتونید بایستی فرم بدن تغییری بکنه. به خاطر همین نکته خیلی مهم هم در این چند سال اخیر یه سری میزهای اومده که الکتریکی هستن، یه دکمه میزنی میز میره بالا، یه ساعت این کارمند سر پا کار میکنه پشت کامپیوتر، باز 1 ساعت میشینه، نیم ساعت پا میشه و این خودش باعث تغییرات خیلی زیادی در فرم و حالت بدن میشه و خستگی و کوفتگی جلوگیری میکنه. خب پس اینو تنظیم، پشتی صندلیتون تنظیم میکنید در حالت 90 درجه. حالا 5 درجه پایین و بالا بود اشکال نداره، ولی تا جایی که میتونید صاف باشه. اولش یکم براتون سخته، ولی بعدن که عادت بکنید، چون پوزیشن اصلی و درست بدن هست، خیلی سریع بهش تطابق پیدا میکنید. یکی بعدی که خیلی مهمه ارتفاع این مانیتوره که تحقیقات یه سریشان میگن مرکز این مانیتور یا بعضی میگن بالای مانیتور بایستی در لول چشم شما باشه. در واقع یه خط مستقیم از چشم میره به بالای مانیتور که حالا این تقریبا ما تنظیم کردیم از قبل، یه اندازه خوبیه. برای اینکه اینم تنظیم بکنیم، خب چون میزا معمولا بالا پایین نمیرن، یا باید صندلیمون رو بالا پایین بدیم و یا اگه برفرض لپتاپ استفاده میکنید 1-2 تا کتاب بزنید زیر لپتاپتون که بیاد و خط افقی چشم شما با بالای مانیتور یا مرکز مانیتورتون یکی باشه، که الان این تقریبا زاویه درستیه. نکته بعدی که خیلی مهمه برای بیماری های دست و گردن، پوزیشن و جای این کیبورده. این کیبورد رو بعضیا معمولا میارن خیلی جلو میذارن و اون موقع الان تایپ بکنید متوجه میشه که دستا معمولا خیلی میارن اینجا و این مچ شما خیلی خم شده به عقب و این مچ در این حالت کار میکنه. از اون ور وزن شونه‌های شما مرتب میکشه پایین و از اینجا میاد و باز به مچ شما میره. ببینید حالا وقتی درستش رو که بخوایم انجام بدیم، اینو میکشین جلو، صندلیتون رو میارین جلو تا جایی که 2/3 ساعد شما، ببینید 1/3 2/3 3/3 2/3 ساعد شما باعث روی این میز باشه. ببینید الان تمام نیروی شونه شما که خود دست کلی وزن داره، جاذبه زمین اونو میکشه، این نیرو الان از طریق این وارد میز میشه و این در این حالت تا این حالت ببینید چقدر فرق داره، این کجا و این کجا. پس جای کیبوردتون رو طوری تنظیم میکنید که 2/3 ساعد شما روی میز باشه که نیرو بره پایین و از یک طرف وقتی که این اینجا باشه، این شونه ها که خسته میشن این هی تنز میشه، هی خودشو میکشه بالا، بعد از اون ور سر و گردن اشتباه میشه. به همین خاطر خیلی مهمه که دست شما آرنجاتون نزدیک آرنج روی میز باشه و به این ترتیب متوجه میشین که خیلی از نیروهایی که به بدن شما وارد میشه کاهش پیدا میکنه. خود همین تایپ زدن باعث میشه که این مایچه ها در طی روز زیاد کار میکنن، لودینگ خیلی زیادی بهشون وارد بشه و کوفتگی پیدا میکنن و اگه حالت و فرمش هم اشتباه باشه، خب نیرو چند برابر به دست شما وارد میشه. پس به همین خاطر خیلی از اهمیته که شما 3 تا نکته رو درست بکنید. یکی پشتی صندلیتون صاف باشه و یکی دیگه هم پوزیشن کیبورده که اگه هم دوست داشتین برای ماوس برفرض یه ساپورت هایی هست که زیر مچ میذارن، خیلی کمک میکنه. و همچنین پوزیشن گردنه، خیلی از ماها عادت داریم گردن رو به جلو میبریم، فوروارد هد میگن که الینا آفرین اینجوری میکنن، اینم اشتباهه. ببین الان در این حالت الینا موهاتو بده کنار دقیقه، ببین گردن چجوری میشه، این تمام اوور اکستند میشه و در حالت اشتباه باعث کار بکنه. یا اگه خیلی هم عقب وایسین و لم بدین به عقب، باز کمرتون از پایین قوس پیدا میکنه و دچار مشکل میشه. به همین خاطر همیشه مراعات بکنید، این چند تا نکته رو توجه داشته باشین و در کنار اینا همونجوری که اشاره کردم بایستی خلاقیت نشون از خودتون بدین. برفرض موقعی که تایپ نمی کنید و یک مطلبی رو دارین تو پشت کامپیوتر میخونید،
مچ پاتون رو حرکت بدین خیلی راحت به بالا و پایین. به همین سادگی اونجا پشت میز نشستی، مچ پاتو بالا پایین میکنی، یا زانوتو خم و راست میکنی، یا پنجه های پاتو سفت میکنی شل میکنی، سفت میکنی شل میکنی. هر کدوم از اینا 15 دفعه 20 دفعه هر نیم ساعت یک ساعت انجام بدین که وقتم برای اینا اصلا نمیخواد داشته باشه. شما درس و کار رو میکنی، مچ پاتو اونجا منقبض منبسط میکنی، خم و راست میکنی، پنجه پاتو سفت میکنی شل میکنی. اینا همه باعث تقویت گردش خون میشه، تقویت حرکتی میشه و نمیذاره خستگی و کوفتگی شما دوچندان بشه و پیشگیری میکنه از دهها مشکل. همونجوری که تو هواپیما وقتی میشینید، وقتی پیاده میشین میبینید کفشتون، پاتون تو کفشتون جا نمیشه به خاطر اون تورمی که 1 ساعت 2 ساعت 5 ساعت تو هواپیما بودید و پاتون آویزون بوده. همین حالت اینجا هم میتونه پیش بیاد که اودما میاد بالا و غیره. پس یه سری حرکت‌های خیلی ساده برای پا و پنجه ها و مچ پاتون انجام بدین و برای زانوتون خم و راست بکنید. همین مایچه پاتون اینجا سفت کنید شل کنید، سفت کنید شل کنید. داری کارت هم انجام میدی، مشتریت هم داری سرو میکنی ولی بدون هیچ مشکلی 4 تا تمرین هم انجام دادی. بعد میایم قسمت کمر. همینجور اشاره کردم کمر معمولا کارمند که پشت میز نشست دیگه حرکتی نداره، وقتی هم بخواد بچرخه با صندلی میچرخه با همکارش هم صحبت کنه بدنشو نمیچرخونه، صندلیه که میچرخه. به همین خاطر تمام روز متوجه میشیم که این ناحیه کمر چندان حرکتی نداشته و خود عدم حرکت از یک طرف باعث مشکل میشه، از طرف دیگه اون کوفتگی و خشکی و خستگی که تو ماچای کمر جمع میشه خیلی باعث مشکل میشه. به همین خاطر هر روزی 2-3 دفعه 4 تا حرکت خیلی ساده برای پایین کمرتون انجام میدید. یکی اولی خیلی دستا رو بزنید روی شونه، حالا یکم برین جلو، صندلیتو بیار عقب النا، آفرین که دیده بشه. خب یکم میای جلو از صندلی، آفرین النا خوب میفهمه. خب حالا خیلی راحت کمر رو ببرین چپ و راست، اینا رو هم نشسته میتونید انجام بدین هم سر پا. خب یکی بعدی میرین تاش توز میکنین در همین حالت، سرت هم خم کن قشنگ میکشین تا پایین که تمام مایچه‌های کمرتون الان کش میاد، باعث رفع خستگی و کوفتگی میشه. هر کدوم از اینا رو 3-4 دفعه تکرار میکنین انجام میدین. نفس عمیق میکشین، خود نفس عمیق کشیدن باعث کلی رفع خستگی از اینجاها میشه. یکی بعدی پنجه‌های دستتون رو بگیریم بکشین تا عقب، مچ دست انگشتا همه ریلکس میشه، باعث پیشگیری از کارپال تونل و غیره میشه، دهها فایده داره. و برعکسش رو میگیرید میکشید. برعکسش هم نشون بده النا. نه اون برعکس از این وری یادت رفته فارسی، که این باعث کشش این مایچه های بالای ساعدتون میشه. یکی بعدی مچ دستتون رو بچرخونید خیلی راحت روزی 7-8-10 دفعه در حین کارتون و چپ و راست ببرید. یکی بعدی 20 دفعه محکم مشت میکنید، باز میکنید انگشتاتون رو. به سادگی این تمرین‌ها نگاه نکنید بینندگان عزیز. این کامپیوتر در طی 10-15 سال آینده خیلی مشکلات زیادی به وجود میاره که حتی بنده اینو در مقالم هم نوشتم ثابت شده. خب بعد میرسیم به ناحیه شونه. شونه ها رو میچرخونی خیلی راحت. ببینید تمام اینا رو میزتون و صندلیتون دارین میتونید انجام بدید. و برعکس حالا نفس عمیق هم میکشید مرتب. خیلی خوب. حالا یکی بعدی دستا رو میگیری بغل، خم راست میشی به بغل که باز برای ستون فقراتتون خیلی خوبه. خب یکی بعدی النا این شونه ها رو اینجوری میبری بالا و پایین. عالی. نفس عمیق. خیلی خوب. یکی بعدی 2 تا دستتون بگیرین رو سینه‌تون بکشید عقب قشنگ تا آخرش برید، نگه دارید 30 ثانیه نگه دارین سرصاف و ریلکس میکنید. از همینجا میکشیم به طرف جلو.
برو جلو، خم کن خم کن خم کن، بکش. عالی، تمام. ببینید الان این قسمت بین ستون فقرات رو کش میارید که باعث ریلکس شدن اونا میشه. یکی بعدی از همینجا النا این کشش اینجا رو نشون، دستت فیکس کن به اینجا، به صندلی که نشستین بدنتون میکشید تا آخر، بعد با دست دیگه میارین بالای گوشتون میگیرید، سرت خوب که سرم صاف، به اول کل بدن رو میکشید، بعد خود گردن رو. ببینید الان این مایچه از اینجا که کش میاد تا اینجا و در کنارش عصبا کش میان، عروق خونی کش میاد، 10 ها فایده داره. یکی دومی، سرتون میچرخونین به این ور، دست رو میکشید، بعد گردن رو میکشید که برای این مایچه پشت دستتونه. خیلی عالی. یکی بعدی، گردنتون رو ببرین چپ و راست. next side to side please, lateral flexion and lateral flexion. عالی. بعد دستاتون رو عقب و جلو. عالی. دستاتون زیر گردنتون بذارید، هول بدین تا عقب. اکستنشن خیلی خوبیه برای گردن. این مایچه‌های جلو رو کش میاره و به جلو. حالا جلو ببر، دستا رو فیکسور. آفرین. این مایچه پشت گردنتون کش میاره. همین تمرینا باعث میشه که شما هم عادت میکنین بهش در مرتب در طی روز انجام میدید و هم پیشگیری بکنین از 10 ها مشکل. به هر حال مشکلات ناشی از کامپیوتری و مسائل مربوطه خیلی زیاده، چرا که یکی پشت میز استفاده میکنه، یکی سر پا داره آیپدشو استفاده میکنه، یکی داره تلفن استفاده میکنه، باز همینا رو یکی رو مبل نشسته لپتاپ استفاده میکنه، یکی رو اتوبوس داخل اتوبوس نشسته با تلفنش استفاده میکنه. به خاطر واریبل های زیاد و یا متغیرهای زیادی که در این موضوع کامپیوتر هست، نه تحقیقات تونسته یک الگوی کامل به وجود بیاره که هیچ مشکلی برای بدن به وجود میاد و نه شواهد زیادی داریم، چون همش در 15 سال کامپیوتر اومده تو زندگی ما به طور روزمره و طولانی مدت. به همین خاطر مشکلات زیادی ما الان داریم میبینیم که شاید به جرئت میتونم بگم 1/3 مریضایی که میان پیش ما دچار ناراحتی شدن که به خاطر کار با کامپیوتر بوده. به همین خاطر مخصوصا برای بچه‌ها که بنده 3-4 برنامه برای بچه‌ها داشتم، الان بچه‌ها نشسته همینجوری با گیمش ور میره. ببینید الان تلفن دم دست ندارم، اگه تلفن رو نگاه بکنید انگشت اینجوری میشه. یا تلفن با یک دست نگه داشتن خیلی اشتباهه. میتونید تلفنتون رو بذارین دستتون رو پاتون، اینجوری با تلفن استفاده بکنید. همیشه دو دستی بگیرید، با یک دست هیچ وقت استفاده نکنید و عادت کنید از انگشت‌های مختلفتون برای تلفن استفاده بکنید که تأثیرات خیلی زیادی داره. اگه شما با این انگشت بزرگ فقط استفاده بکنید، باعث درد در این تاندون اینجا میشه، کارپال تونل به وجود میاره، RSI به وجود میاره، آرتروز گردن میتونه بعداً به وجود بیاره این مشکلات. به هر حال مشکلات خیلی زیاده. این تمرینای ساده برای زمان کار بود. تمرین زیاده. یکی دیگه که خیلی خوبه، اینم اینجوری بکش النا. آفرین. آره اینم کشش خیلی خوبیه، خیلی زیاده. میتونید به بغل خم بشید که اینا رو تمرین قوی کننده رو در برنامه بعدی خدمتتون ارائه میدم. خب این برنامه در اینجا داره به پایان میرسه. تا هفته بعد و برنامه بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.